دهانه جیب رو دقیق روی لباستون مشخص کنید. برای فیلتاپ ها نواری آماده کنید به عرض 5 سانتی متر و طول دهانه جیب به علاوه 4 الی 5 سانتی متر. این نوار رو از دو طرف به وسط تا بزنید، دقیقاً مثل آماده سازی نوار اوریب. بعد از اون به این حالت روی خط دهانه جیب قرارش میدید و با نخ کوک بستش میزنید. حالا باید سرجیب رو روی کار قرار بدیم. تمام شده سرجیب من با طول 6 سانتی متر هست و دهانه هم بستگی به خودتون داره که چند اندازه بگیرید. 12، 13، 14 الی 16 سانتی متر میتونید کار کنید. به این صورت روی فیلتوی بالا قرارش میدید، توی راستای خطوط دهانه جیب و سوزن میزنید. حالا کناره پایه رو با وسط فیلتاپ ها هماهنگ میکنید و تا انتها دوختتون رو انجام میدید. حالا باید فیلتاپ پایین رو هم به همین صورت دوخت کنید. یعنی لبه پایه، کناره پایه رو با وسط این فیلتاپ هماهنگ کنید و دوخت کنید. اینجا تنها نکته مهم در اینه که شروع دوخت شما باید با سمت بالا دقیقاً در یک راستا باشه. نه یک کوک کمتر و نه یک کوک بیشتر. برای کنترل کیفیت کارتون بهتر کار رو از پشت نگاه بکنید. این دو خط شروع و پایانشون باید دقیقاً با هم مساوی باشه. مثلا اینجا الان خط پایینی در حد یک کوک از بالایی کمتره. من بایستی که این یک کوک رو جبران کنم. نگاه میکنم که آیا یک کوک باید زیاد کنم یا یک کوک باید کم کنم. اینجا باید یک کوک زیادتر بدوزم. پس اصلاحش میکنم. در این مرحله نخ کوکتون رو میشکافید و بعد از اون درز وسط فیلتاپ ها رو همراه با پارچه چرت میزنید و شروع به برش به سمت چپ و به سمت راست میکنید. بهتر است که اول این نوار یک تکه فیلتاپ ها رو از یک تکه بودن در بیارید و نوار رو از وسط به دو قسمت تقسیم کنید. حالا باید پارچه هم چرت زده بشه تا 2 سانت الی 2 سانت و نیم مونده به انتهای دوخت هاتون. و در این مرحله نوارهای فیلتاپ رو به کنار میزنید. این مرحله رو خیلی دقت کنید و به صورت اوری از چاکی که زده بودید به سمت انتهای دوختاتون چرت میزنید. مهمترین مرحله کار شما بعد از مساوی دوختن خطوط این هست که چرتتون رو دقیق تا نزدیک، یعنی تا جفت انتهای دوختتون بزنید. برای هر 4 طرف من این چرت رو میزنم. حالا خیلی با احتیاط کار رو به داخل برمیگردونیم.
کار شما به این فرم در میاد. اگر دیدید یک کوچولو اینجا چین یا کیس داره، اول با یک فشار خیلی جزئی سعی کنید کار رو اصلاح کنید. اگر دیدید درست نمیشه، بدونید که توی اندازه دوختاتون و چرت زدن هاتون حتی در حد 1 میلیمتر اشتباه کردید و باید کارتون رو برگردونید و اصلاح کنید. من این رو یه اتوپرس میزنم و بعد میام طرف اینش رو میدوزم و بعد پشت کارم رو میبندم. حالا سرجیب رو از کار بیرون بکشید و دو طرف کار رو فیکس میکنیم. به این صورت که کار رو بالا میزنیم. این دوتا نوار باید در کنار هم باشن و روی همدیگه نیومده باشن. این مثلث هم چون خط تا بهش افتاده میدونیم دیگه از کجا باید بهش بدوزیم. فقط این که باید از رو هم نگاه کنیم که کج دوخته نشه. حالا دو سر اضافه فیلتاپ هاتون رو تا 1 سانت به دوختتون قیچی میکنید. و بعد از اون یه نوار آماده میکنید که به اندازه این دهانه یه کوچولو از 4 طرف بزرگتر باشه و 4 طرفش رو سردوز میزنید. حالا اول سمت بالای کار رو میدوزید. به این حالت که نوار رو روی زاپاس دوخت های فیلتاپ قرار میدید و اول سمت بالا رو به این صورت دوخت میکنید. از ابتدا تا انتها. لازم نیست که روی خط دوخت فیلتاپ برید. کمی بالاترش رو هم بدوزید. کار انجام میشه. وقتی کار از بالا وصل شد، حالا نوبت قسمت پایینه. توی این قسمت بچه‌ها مهم این هستش که موقعی که میخواین این پایین رو به اینجا وصل بکنید، این کشیده نشده باشه به سمت پایین، بلکه دقیقاً صاف در موقعیت خودش قرار بگیره. چون هدف ما از دوختن این تکه پارچه به پشت جیب این هستش که دهانه جیب ما از بیرون دفرمه و بدشکل نشه به مرور زمان، چون ما نمیخوایم از جیبمون استفاده بکنیم. من کار رو مرتب میکنم، محکم میگیرم و برمیگردونم و زیر چرخ قرار میدم. به این حالت دهانه جیب شما از پشت کاملا پلمپ میشه و از رو هم همونطور که میبینید دیگه به مرور زمان شکل خودش رو از دست نمیده و همچنین اگر سرجیب شما بالا بره نمای زیبایی کار شما خواهد داشت به رنگ پارچه اصلیتون. امیدوارم این آموزش رو هم دوست داشته باشید. مرسی از لایک و کامنت های قشنگتون. حتما لایک کنید، من انرژی بگیرم. کامنت هم بذارید و برای دوستانتون هم بفرستید.